تو این جلسه میخوام راجع به پلن معاملاتی صحبت کنم، چیزی که شما رو به سود مستمر میرسونه، از بلا تکلیفی در میاید و خیلی راحت تر ترید میکنید و دیگه دچار ترس و طمع‌های الکی و هیجانی نمیشید. طبق یک برنامه مشخص معامله میکنید و سودتون رو از بازار میگیرید. به دوره ایکستری و چنل یوتیوب من خیلی خوش اومدید. همین اول کار این توضیح بدم که اگر در جریان دوره ایکستری نیستید، برید داخل چنل پلیلیست مخصوص ایکستری رو ببینید. قسمت اول که مقدمه است توضیحات کامل رو دادم که داخل این دوره چه اتفاق فوق‌العاده‌ای میفته براتون و قسمت ها رو به ترتیب ببینید، به همدیگه مرتبط هستن و این دوره یک پیش نیاز داره که دوره EST و دوره مقدماتیه که پلیلیستاشون داخل چنل مشخصه و اگر 0 کیلومتر هستید حتما ببینید. اگر قبلا آموزش دیدید دوره EST رو حتما ببینید و بعد بیاید سراغ دوره ایکستری که کامله. یعنی این دوره یک چیز فوق العاده است، بهتون کمک میکنم. این که بهتون میگم دوره ایکستری فوق العاده است و یه چیز کامله، به خاطر اینه که داخل این دوره ما رسیدن به سود مستمر که همون درآمد از تریدر رو با هم دیگه کار میکنیم و راهش رو بهتون میگم و درآمد 3 برابری. یعنی بچه‌هایی که به سود مستمر رسیدن حالا بهشون یاد میدم که چجوری درآمدشون رو تا 3 برابر افزایش بدن. شدنیه. این کار رو من انجام دادم. با هر سرمایه‌ای که دارید، سرمایه کوچیک، سرمایه بزرگ، میتونید این کار رو انجام بدید و تکنیک داره، راه داره. داخل این دوره من این رو بهتون آموزش میدم. همونطور که داخل تصویر دارید میبینید نوشتم پلن معاملاتی و یک لیست براتون گذاشتم و یه سری موارد رو نوشتم که این موارد باید بهشون جواب داده بشه. یعنی این مواردی که براتون نوشتم و شما باید داخل دفترتون بنویسید و براش جواب بنویسید، جواب منطقی پیدا کنید با دلیل. یعنی نمیتونید همینجوری مثلا بگید من سود 5% میخوام، رو چه حسابی؟ باید مشخص بشه. بخشیش مربوط به استراتژیتونه، بخشیش بستگی به تجربه و مهارت داره و بخشیش اصول این کار و چارچوب کار. یعنی ما نمیتونیم یه سری چیزای خیلی عجیب غریب بنویسیم، باید طبق قوانین و اصول کاریمون بریم جلو. موارد رو دونه دونه میخوام بهتون بگم. تعداد معامله ما باید بدونیم در ماه حداقل چقدر معامله داریم، اصلا چقدر نیاز داریم. ممکنه یه شخص بگه من حداقل در ماه 10 تا پوزیشن باید بگیرم، یکی ممکنه بگه من 2 تا پوزیشن هم بگیرم کافیه. حداقل تعداد معامله رو باید مشخص کنیم، میانگین رو مشخص میکنیم، ولی این حداقل خیلی برای ما مهمه. درصد سود یا تارگت ماهیانه که ما میخوایم حسابمون چند درصد رشد داشته باشه، باید اینو مشخص کنیم. باید بدونیم چقدر میخوایم کار کنیم. درصد سود تارگت هر معامله باید بدونیم چه ریواردی رو ازش میخوایم. داخل استراتژی چیزایی رو مشخص کردیم، ولی تو پلن معاملاتی باید بنویسیم طبق استراتژی که دارم من ریوارد 2 یا 3 میخوام، ریوارد 1 میخوام، ریوارد 4 میخوام. دلیلش رو هم جلوش باید بنویسیم. درصد افت حساب، چیزی که خیلی خیلی مهمه و این مورد رو داخل پلن معاملاتی خیلی ها نمی نویسن و وقتی میفتن تو چرخه ضرر حسابشون رو نابود میکنن. با اینکه استاپ لاس دارن، مدیریت سرمایه دارن، حسابشون رو نابود میکنن. شما درصد افت حساب رو باید مشخص کنید. برای هر معامله چقدر درصد افت داشته باشید. برای کل حسابتون در ماه چقدر میتونید افت حساب داشته باشید و وقتی اون افت حساب اتفاق میفته بعدش باید چی کار کنید؟ آیا باید معاملتون رو استاپ بدید دیگه ترید نکنید؟ آیا باید حجم کم کنید؟ باید حجم اضافه کنید؟ باید چی کار کنید؟ آیا باید برید پیش منتورتون؟ باید مشاوره برید؟ باید چی کار کنید؟ اینا میاد داخل پلن معاملاتی و ما با اینا میتونیم حسابمون رو کنترل کنیم. و مورد بعدی که خیلی مورد مهمیه و برای رشد حساب بهتون کمک میکنه، اجازه ریسک اضافیه. یعنی من در ماه قرار 5% کار کنم، قرار 10% کار کنم و این سوده رو مثلا تو 1 هفته گرفتم، تو 5 روز گرفتم. 25 روز
از ماه مونده، کلی موقعیت مونده، من چقدر از سودم رو اجازه دارم ریسک کنم، ریسک اضافی. این باید براش برنامه داشته باشیم، تو پلن معاملاتی می‌نویسیم. تو اسلاید بعدی دونه دونه اینا رو من مثال زدم و بهتون میگم دقیقاً چه جوریه، ولی الان دارم توضیحاتش رو بهتون میدم که متوجه بشید و بعدم مثال میزنم که دیگه کامل کار دستتون بیاد. پس این اجازه ریسک اضافی خیلی مهمه، مثل همون افت حسابه، اینم از این سمت دیگه. وقتی میریم تو سود باید بدونیم میخوایم چی کار کنیم، خیلی به دردمون میخوره و میتونیم سودهای بیشتر بگیریم، سودمون رو حفظ کنیم و با استرس کمتری ترید کنیم. مورد بعدی تایم ریکاوریه. تایم ریکاوری بعضیا فکر میکنن وقتی ضرر کردیم باید بریم برای تایم ریکاوری. تایم ریکاوری هم برای زمانیه که ما سود میکنیم، حسابمون تو سوده، هم زمانیه که حسابمون تو ضرره و ضرر داریم. ما باید این تایم ریکاوری رو مشخص کنیم. این اتفاق چجوری میفته؟ تو یک روزه، تو چند ساعته، تو چند هفته است، چه کارهایی باید انجام بشه و این جزئی از پلن معاملاتی ماست. اگر اینو نداشته باشیم کیفیت کارمون میاد پایین. فرق نداره چه تو سود باشیم چه داخل ضرر باشیم، کیفیت کار میاد پایین و اون روندی که داشتیم، اون روند سوددهی که داشتیم و داشتیم حساب رشد میدادیم خراب میشه. به هر شکلی که فکرشو کنید ممکنه اتفاق بیفته، چون ریکاوری لازمه و این مغز، این ذهن باید آماده این مسئله باشه. در رابطه با جبران ضرر هم خب خیلی صحبت میشه کرد، خیلی میشه صحبت کرد. من خلاصه میخوام بهتون بگم برای جبران ضرر شما باید بدونید اول چطوری حسابتون رو حفظ کنید، بعد چطوری این ضرر رو کم کم جبران کنید. این که میگم اول حسابتون رو حفظ کنید چون وقتی داخل چرخه ضرر هستید یا چند تا استاپ پشت سر هم میخورید خیلی فشار روانی روتونه، ممکنه هر چارچوبی رو بشکنید، ممکنه تصمیمات غیر منطقی بگیرید. هر چقدر ما بگیم شما استراتژی دارین، قوی هستین، تجربه دارین، خوب هستین، ممکنه این اتفاق براتون بیفته. به خاطر همین میگم اول حفظ سرمایه و بعد برگردوندن اون ضرر پله به پله، نه یک شبه دو شبه. و این قضیه خیلی مهمه، داخل پلن معاملاتی باید داشته باشیم که اگر حسابمون رفت داخل ضرر، چند تا معامله پشت سر هم ضرر داشتیم و تو سود نبودیم، نمودارمون نزولی شد، حالا چجوری میتونیم این ضرر رو جبران کنیم به صورتی که حسابمون رو خراب نکنیم، روحی روانی اوکی باشیم، اذیت نشیم. درباره مدیریت سرمایه هم میشه اصلا براش یه فصل تعیین کرد، راجع مدیریت سرمایه صحبت کرد. اما خلاصه میخوام بهتون بگم دو حالت مدیریت سرمایه رو شما میتونید داخل پلن معاملاتیتون داشته باشید. یکی ریسک ثابته، یکی ریسک متغیره، مدیریت سرمایه داینامیک و استاتیک. اینکه کدوم رو استفاده کنید هم بستگی به تجربه و مهارت شما داره، هم بستگی به شخصیت شما داره، هم بستگی به استراتژی شما داره که کدوم مدل مدیریت سرمایه رو شما بخواید استفاده کنید. و این قضیه باید داخل پلن معاملاتیتون بیاد، چون زمانی که حسابتون میره داخل سود یا ضرر شما با این مدیریت سرمایه کار دارید، برای تایم ریکاوری به این مدیریت سرمایه کار دارید، برای درصد افت حساب یا اجازه ریسک اضافی شما به این مدیریت سرمایه نیاز دارید. پس این قضیه داخل پلن معاملاتی میاد. داخل استراتژی من بهتون گفتم راجع به مدیریت سرمایه صحبت میکنم. اصل داستان مدیریت سرمایه تو پلن معاملاتی میاد. داخل استراتژی ما نقطه ورود، حد ضرر و حد سود رو باش کار داریم. حالا ریسک ویدیو اینجور داستانا هم میاد. اصل مدیریت سرمایه تو پلن معاملاتیه که ما میخوایم بدونیم در ماه چقدر میخوایم سود کنیم، چقدر میخوایم درآمد داشته باشیم. و کل داستان ترید و درآمد از ترید رو همین کلمه مدیریت سرمایه میچرخه. اصلا پوله از این مدیریت سرمایه میاد. چیزی که خیلی ها فکر میکنن رو چارت و تکنیکال و فلان و از اینجور داستانا، میتونم بهتون بگم نه، از این پلن معاملاتی پول در میاد. تریدر پولش از این پلن معاملاتی در میاد. این پلن معاملاتی رو اگر خوب تنظیم کنید با توجه به
توانایی و شخصیت خودتون قشنگ بتونید تنظیم و طراحیش کنید، نتیجه عالی میگیرید. هر شخص برای خودش. ما نمیتونیم یک نسخه رو برای همه بپیچیم. یه چیز کلی رو میتونیم بگیم که مثلا بگیم این بیس کار، این کلیت داستانه. اما زمانی نتیجه خوبه رو میگیریم که بتونیم اینو شخصی سازیش کنیم. و من مثالش رو براتون تو اسلاید بعدی میزنم که بدونید چجوری شخصی سازیش کنید و چطوری میتونید استفاده کنید. خیلی ساده است. خیلی ساده است و بسیار بسیار مهم برای رشد حساب، برای سود مستمر و برای درآمد از ترید. همونطور که داخل تصویر میبینید من یه مثال پلن معاملاتی براتون آوردم. میتونید اینو به عنوان یه چیز کلی و بیس هم در نظر بگیرید، ولی اینو بیایید شخصی سازی کنید نسبت به استراتژی خودتون، توانایی که دارین، تجربه‌ای که دارین، مقدار سرمایه‌ای که دارید، آپشنایی مثلا میگم شغلای دیگه دارین، منبع درآمد دارین، دستتون برای ریسک کردن بیشتر بازه داخل ترید، یا اینکه نه برعکس دستتون باز نیست، شرایط متفاوته. بیاین روی این قضیه کار کنید. مثلا من نوشتم تعداد معامله 4 تا، یعنی در ماه 4 تا معامله موفق داشته باشم برای من کافیه. پلن معاملاتیم همینو میگه 4 تا معامله با کیفیت تو کارتو انجام دادی، دیگه استرس چیزی رو نداری، درآمدت مشخصه. درصد سود ماهیانه تعیین شده 10%، یعنی 10% رشد حساب. پلن معاملاتی من به من میگه آقا تو کارت رو درست انجام دادی، نیاز به سود بیشتر نداری. اگر تونستی بگیری نوش جونت که بهش میرسیم که چجوری میتونیم بیشتر بگیریم. اما 10% کار کردی یعنی اون تیکه خورده، کارتو درست انجام دادی. درصد سود رو هر معامله 1 تا 3 که نوشتم، منظورمون ریوارد 1 تا 3 و همون 3% رشد حساب هم البته داریم دیگه، همونه. و این برنامه که رو هر معامله داریم، حالا من تونستم 1% میگیرم، نتونستم عذرخواهی میکنم، تونستم 3% میگیرم، نتونستم 1% میگیرم. به هر حال طبق پلنه و اینجا دیگه کدوم رو تو اون شرایط من بتونم بگیرم و اون معامله چه کیفیتی داشته باشه، خب شرایط متفاوته. درصد افت حسابم برای هر معامله نوشتم 0.5%، یعنی هر استاپی که بخورم 0.5% از حساب به خطر میفته، ضرر میکنه. و میتونم بهتون بگم یه ریسک کاملا منطقی و نرمالیه و شما هم میتونید استفاده کنید. چیزی که ممکنه همه جا شنیده باشین ریسک 2%، 1%. من ریسک 0.5% رو واقعا بهتون پیشنهاد میکنم، چون خیلی کیفیت معاملاتتون میبره بالاتر و خیلی راحت تر ترید میکنید. و درصد افت حساب در ماه نوشتم 10%. 10% که نوشتم برای شخصی که پلن معاملاتیش اینه و رو هر معامله میخواد 0.5% ریسک کنه و ضرر بده، عدد زیادیه. یعنی خیلی باید حسابو ترکونده باشه که 10% افت حساب داشته باشه و اینجا یعنی خط قرمزشه، دیگه اجازه نداره ترید کنه. باید اون مشکل رو حل کنه، حالا بره دمو ترید کنه، بره مشاوره بگیره، با منتورش حرف بزنه، هر چیزی مشکل رو پیدا کنه. یعنی اون یه خط قرمز است براش. و بریم سراغ گزینه اجازه ریسک اضافی. اجازه ریسک اضافی هر 10% 2% اجازه ریسک داریم. یعنی من 10% کارکرد ماهیانه رو گرفتم، حالا به ازای 10% اجازه دارم 2%ش رو ریسک کنم که اگر استاپ خوردم 8% سود داشته باشم. این میشه اجازه ریسک اضافی طبق پلن معاملاتی من. ممکنه یه شخصی اینو بذاره 0.5%، بذاره 1%، بذاره 3%، بذاره 5%. بستگی به شما داره، بستگی به پلن معاملاتی که طراحی کردین داره، بستگی به اون مدیریت سرمایه داره، بستگی به اون استراتژی و اون ریواردی که میگیرید داره، بستگی به اون ریسک و سود روی هر معامله داره، بستگی به اون تعداد معامله در ماه داره. همه اینا با هم دیگه ارتباط دارن که اینجا به شما نشون میده که چند درصد از
اون سود رو میتونید ریسک کنید. اما این قسمت رو خیلی دقت کنید. تایم ریکاوری رو چی نوشتم؟ نوشتم 5% رشد حساب یا 3% افت حساب. دقت داشته باشید، افت حساب 3%، رشد حساب 5%. یعنی برای افت حساب زودتر میریم برای ریکاوری تا اون حالت سودمون، ولی برای هر دو حالت ما ریکاوری رو داریم. بهتون گفتم خیلی مهمه. یعنی زمانی که ما داخل سود هستیم هم باید ریکاوری داشته باشیم. اون حس سرخوشی، اون حس غروره، اون حسه که میری بالا رو ابرا، باید این قضیه ریکاوری بشه، به حالت نرمال برگردی و بعد ترید کنی، وگرنه به مشکل میخوری. پس تایم ریکاوری رو 5% رشد حساب، 3% افت حساب. این عدد شاید براتون زیاد باشه، من یه چیز منطقی میبینم ولی شاید براتون زیاد باشه، ولی طبق همین پلن معاملاتی یه چیز نرمال و خوبیه. یعنی اگر دقیقاً همین پلن رو بخواین اجرا کنید، 5% رشد حساب و 3% افت حساب، میتونه عدد منطقی باشه. حالا به این قسمت دقت کنید. نوشتم که برنامه جبران ضرر کاهش ریسک به 1/3. یعنی من به ازای هر معامله دارم 0.5% ریسک میکنم، این 0.5% 1/3 میشه، یعنی 1/3 0.5%. حساب کن چقدر پایین میاد ریسکم. حالا این میتونه رو حساب $100 باشه، میتونه رو حساب $1000 باشه، $10,000، $100,000، $1,000,000. مهم این درصدیه که بهتون میگم. ما میایم ریسکمون رو 1/3 میکنیم. مثلا شخصی که به جای 0.5% مثلا 1% ریسک میکنه، 3% ریسک میکنه، پلن معاملاتیش متفاوته دیگه، میاد ریسکش رو 1/3 میکنه. این میشه برنامه جبران ضررش زمانی که رفته تو چرخه ضرر. این شکلی حسابو برمیگردونه. در صورتی که تریدرهای تازه کار میان حجمشون رو زیاد میکنن، برعکس اینو انجام میدن. شما نباید حجمتون رو زیاد کنید، باید حجمتون رو کم کنید. اگر نمیخواید ثابت باشه باید حجم رو کم کنید. الان این تکنیکی دارم بهتون میگم برای جبران ضرره که ما میایم ریسکمون رو به 1/3 کاهش میدیم، حجممون رو کم میکنیم تا بتونیم حسابمون رو یواش یواش برگردونیم به حالت اول، به حالت استیبل، سر به سر بشیم و بتونیم به معاملات عادی خودمون برگردیم. چون از نظر روانی و فکری توی فشاریم و حساب رفته داخل ضرر. و من به عنوان شخصی که 2 بار لیکوید شدم، تجربه لیکوید شدن رو دارم، تجربه بارها تو چرخه ضرر بودن رو دارم، تجربه کار کردن با حساب کوچیک رو دارم، تجربه کار کردن با حساب بزرگ رو دارم، رشد حساب رو دارم، منفی شدن حساب و رفتن داخل سود 30-40% رو دارم. اینو دارم بهتون میگم که باید ریسکتون رو کاهش بدید تا 1/3. حالا من به عنوان مثال نوشتم، یه تکنیکه، میتونه 1/2 باشه، 1/5 باشه. تغییر میدید و حسابتون رو برمیگرده. این میشه برنامه جبران ضرر ما و خیلی خیلی بهتون کمک میکنه. و اما مدیریت سرمایه که نوشتم ریسک ثابت 0.5%. برای این پلن معاملاتی من مثال ریسک ثابت آوردم، مدیریت سرمایه ثابت که ریسک ثابت 0.5% داریم. داینامیک و مدیریت سرمایه متغیر رو براتون مثال نزدم. و مدیریت سرمایه متغیر رو من پیشنهاد میکنم برای بچه‌هایی که تجربه بیشتر دارن، چند سال تو بازار هستن، مهارتش رو دارن، اونا انجام بدن. و بچه‌های تازه کار حداقل زیر 1 سال تجربه، حداقل با ریسک ثابت 0.5%، یعنی زیر 1%، هر عددی میخواین کار کنین زیر 1% کار کنید و پلن معاملاتیتون رو بچینید تا اون تجربه رو کسب کنید، مهارت رو کسب کنید، بهش برسید و بتونید راحت تر ترید کنید. اون موقع میتونید مدیریت سرمایه متغیر رو هم داخل کارتون بیارید که خیلی بهتون کمک میکنه. یعنی واقعا حرکت فوق‌العاده‌ای برای رشد حساب، برای ترید کردن خیلی راحت ترید و از همه نظر به نظرم بهتره. از نظر کیفیت معامله خیلی میرید بالاتر. اما همینجا هم یک کوچولو ما اون متغیره رو داریم. زمانی که میرین داخل ضرر، ریسکتون رو کم میکنید، میتونیم بگیم متغیره. اما در بقیه موارد شما ریسکتون ثابته.
اینم از پلن معاملاتی. من الان همه چیزو چک کردم، فکر میکنم همه چیزو بهتون گفتم و مثالش رو هم براتون زدم که چجوری این پلن معاملاتی رو باید مشخص کنید. خیلی جمع و جور و خلاصه و کاربردی براتون نوشتم و میشه خیلی شاخ و برگ بهش داد، اما واقعا نیاز نیست. اینا یه سری میتونم بهتون بگم چارچوبای اصلی، موارد اصلیه که ما بررسی میکنیم و با همین میتونیم به اون سود مستمره برسیم، میتونیم رشد حساب داشته باشیم، میتونیم کارمون رو در بیاریم. و من دنبال اینم که در زمان کم شما بتونید به اون نتیجه برسید، چون علمش رو دارید، چون آموزش دیدید، چون تواناییش رو دارید. فقط باید این مسیره خیلی واضح بشه و بدون، چجوری بهتون بگم، بدون دستاندازهای الکی. یعنی یه سری از موارد هستن دستانداز الکی هن و اینا رو میشه حذف کرد و من حذفشون کردم و این چکیده اون مطالبه که در اختیارتون قرار گرفته و میتونید ازش استفاده کنید و به اون سود مستمره برسید. پلن معاملاتی رو همین امروز داخل دفترتون بنویسید و انجامش بدید. براتون مثالم زدم و خیلی راجبش فکر کنید. این موارد رو باید خیلی با فکر پر کرد و جواب داد و اگر خودتون نتونستید جواب بدید، از یک شخص با تجربه تر، منتورتون، مربیتون، یه شخص دیگه میتونید سوال کنید و ازش کمک بگیرید. مرسی که تا اینجای کار همراه من بودید. دوره X3 ادامه داره و لایک و کامنت فراموش نشه. امیدوارم از این مطالب نهایت استفاده رو برده باشید، قابل فهم باشه. سعی کردم ساده بگم دیگه. کلا مطالب و من همیشه بدور از پیچیدگی و به ساده ترین حالت ممکن دارم بهتون ارائه میدم. مرسی از حمایتاتون. منتظر ویدیوی بعدی باشید و استراتژی شخصی خودم که داخل دوره X3 بهتون آموزش میدم و ساخت استراتژی و بقیه مواردم که بهتون گفتم، قسمت‌های قبلی رو حتما ببینید.